جناب سرگوشت، یه تلفن گرامفونی از مرکز داشتیم. شما رو احساس کنید و هر چه سریعتر برید پایگاه هم. با چی باید برم؟ همین الان یه جنگنده رو برای پرواز شما آماده کردم. شاهین میثم جواب بده. شاهین میثم شاهین، دو فروند هواپیمای میگ از ساعت 10 به شما نزدیک میشن. سریعا به سمت تصویر درجه ارتفاع 5000 فروند خارجی. نادر شنیدی؟ بله جناب سرکار، شنیدم. باید تغییر مسیر بدیم. نه، تغییر مسیر نمیدیم. سمت را همینطور نگهدار. میخواد چی کار بکنیم جناب سرکار؟ اونا به طرف اصفهان و یزد میرن. معلوم نیست رو سر کدوم بیچاره این خانم ماشین رو بنویسن. آماده ای فراریشون بدین؟ ولی جناب سرگرد با گانه میشه درگیر شد. موشک میخواد، سوختم کم داریم. ما که داریم میریم، فقط میترسونیمشون. ولی جناب سرگرد خیلی خطرناکه. میخوای بهشون دست تکون بدیم و خوش آمد بگیم؟ اونا فقط بم دارن، سنگینه، کاری ازشون ساخته نیست. ترسو هم هستن. بمبا رو میریزن تو بیابون و فرار میکنن. هر طور سلام. بس آماده باش. وضعیت؟ سمت 150 درجه، ارتفاع 20000 پا، سرعت 600 نات. جناب سرگرد تو رادار نگیرن اما. بریم پایین، 15000 پا. از ساعت 6 اونا سر در میارن. میکنیم میریم دنبالشون. نادر میریم بالاتر، ارتفاع 20000 تا. دشته ایرانیه، سرعت رو بیشتر کن. سرعتشون رو زیاد کردم، بریم دنبال شما. نادر، داریمشون؟ بله جناب سرگرد، داریم بهشون نزدیک میشیم. خوبه جاسم، دارم بهمون نزدیک میشن، اصلا دیگه جدا میشیم. چه داشت شد؟ میریم دنبال سمت چپی. جان سرگرد، اون یکی دنبالمون نکنه. تو رو آینه مراقب باش، سرمون باش. جان سرگرد بزنیدش. هیچم. آدم باید. نادر، برمیگردیم. همونطور که در گزارشات قبلی هم به اطلاع شما رسوندم، دولت ایران مخالفت صریح و قاطع خود را با برگزاری کنفرانس غیر متعهدها در بغداد اعلام داشته است. مقامات این کشور اظهار می‌دارند به دلیل آغاز جنگ توسط عراق، این کشور شایستگی و امنیت لازم را برای برگزاری جنبش عدم تعهد ندارد. اما علی‌رغم مخالفت شدید ایران، به نظر نمی‌رسد مانعی بر سر انجام این کنفرانس در بغداد وجود داشته باشد. فردا توی مراسم ویژه‌ای با برگزاری یک مصاحبه مطبوعاتی، ساختمان استاد کنفرانس افتتاح خواهد شد. این در حالی است که ایران از رایزنی‌ها و فعالیت‌های دیپلماتیک خود برای تغییر محل برگزاری کنفرانس نتیجه‌ای نگرفته. تهران هندوستان را جهت برگزاری این اجلاس پیشنهاد کرده است، اما هنوز این پیشنهاد با پاسخ روشنی از جانب کشورهای عضو روبرو نشده است. پرزیدنت صدام حسین با رد نظرات ایران مجددا نسبت به امنیت آسمان بغداد اطمینان کامل داده است.
من از جناب سرهنگ هاشمی تقاضا میکنم ترکیب گروه پروازی را اعلام بکنم. بفهمید، خواهش میکنم. چشم. بدون مقدمه عرض میکنم، جناب سرهنگ عباس دوران به دلیل پروازای بیشمار برومرزی که داشتن به کمک سروان کاظمیان به عنوان لیدر دسته پروازی انتخاب شدند. سربرد محمود اسکندری به کمک سروان باقری هم پرنده دوم هستند. سربرد تیرداد به کمک سروان عقبایی هم به عنوان رزرو عملیات قرار گرفتند. شما آقایون افراد منتخب ما هستید، اما تصمیم نهایی با خود شماست. بی پرده بگم آقایون، تو این عملیات 80-90% امکان بازگشت وجود نداره. هر کس نمیتونه در این عملیات شرکت کنه، هیچ مانعی نداره، اجباری هم تو کار نیست. هر کدوم از شماها بیشتر از حق استحقاقتون پرواز برون مرزی داشتید. اگه اعلام انصراف بکنید هیچ کس به شما خورده نمیگیره، دیگه خود دانید. سلام نرگس خانم. چه خبره؟ مگه میخوایی مغازه باز کنی؟ نه، گفتم چیزایی که لازم داری همه رو یهویی بخرم که دیگه مجبور نشی بری بیرون. دست درد نکنی. اینا هم مال امیر رضاست. نه، حالا چرا وایسادی؟ ببر بذاریش تو آشپزخونه. آشپزخونه؟ چشم. اتفاقی افتاده؟ نه، چیزی نیست، داشتم فکر میکردم. به چی؟ به بچه آقایی که برای طرح قالی کشیدی، خیلی قشنگه. میگم امیررضام یه بچه آهو داشته باشه بد نیست. مثل خودت که یه بچه آهو داشتی؟ نه. آره، مثل خودم. اون وقت امیررضام میشه تنها پسری تو پایگاه که یه بچه آهو داره. دیرت نشه.